مهدی رحیمی، سپهبد نیروی زمینی شاهنشاهی، آخرین رئیس شهربانی و آخرین فرماندار نظامی تهران در دوره پهلوی بود. اون زندگی پرفراز و نشیبی رو گذروند. چند سالی ریاست فدراسیون کشتی ایران رو به عهده داشت و بعد از 28 مرداد سال 1332 وارد حوزه نظامیگری شد. رحیمی از اولین کسانی بود که بعد از انقلاب و در 26 بهمن 57 در دادگاه انقلاب محاکمه و تیربارون شد. از رحیمی به عنوان فردی یاد میشه که تا آخرین لحظه عمر به محمد رضا شاه وفادار موند. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. مهدی رحیمی از جمله افراد مورد اعتماد محمد رضا شاه بود و در تغییراتی که در روزهای منتهی به انقلاب انجام شد، شاه اون رو به عنوان فرمانده نظامی تهران انتخاب کرد. رحیمی توی این پست و در روزهای منتهی به انقلاب با انقلابیون مقابله می‌کرد. قبل از پیروزی انقلاب، محسن رفیق دوست، وزیر سابق سپاه، به عنوان یکی از نیروهای انقلابی با رحیمی دیدار کرد. رفیق دوست ماجرای این دیدار رو اینطور تعریف کرده: من قبل از پیروزی انقلاب با اون ملاقات کردم. اوایل دیماه و قبل از رفتن شاه، مهدی عراقی از پاریس به من زنگ زد و گفت این سپهبد رحیمی داش مشتی و لوتی مسلکه. اگه برن و با اون صحبت کنن و به اون تأمین بدن، دست از کشتار بر می داره. خدمت شهید بهشتی رسیدم و گفتم فلانی چنین صحبتی میکنه. مرحوم بهشتی گفت بعیده، ولی برای اینکه مردم کمتر کشته بشن خوبه با اون صحبت بشه. گفتم چه کسی به سراغش بره؟ گفت خودت برو. بالاخره به واسطه برادر رحیمی که سرهنگ بود در میدان گلوبندک قرار گذاشتیم. اونجا منو سوار ماشین کردن، چند تا خیابون گردوندن و به محل فرمانداری نظامی تهران تو پادگان لوجستیک عباس‌آباد بردن. اتاق خیلی بزرگی داشت. داخل رفتم. گفت همونجا بایست و پرسید چی کار داشتی؟ گفتم پیغامی دارم. بلند شد و پشت میز ایستاد. من چند قدم جلو رفتم. گفت همونجا بایست. اومدی چی بگی؟ گفتم داستان اینه و در پاریس خدمت امام عرض کردن که شما آدمی هستی که لوتیگری سرت میشه. دست از کشتار بردار. دیگه تهران در اختیار شما نیست و ما به زودی بر شما پیروز میشیم. اگه شما این کار رو انجام بدین به شما پناه میدیم. تا این رو گفتم، کلاهش رو از روی میز برداشت و برد گذاشت روی جالباسی که پالتوش روی اون آویزون بود و گفت برو به اربابت بگو خون شاهنشاهی تو رگ‌های ماست. ما به اصل شاهنشاهی وفاداریم. این شاه هم بره به پسرش وفاداریم. بعد با اشاره به کلاهی که روی جالباسی گذاشته بود گفت اصلا اگر کلاه شاهی رو بر سر این چوب رختی هم بذارن، من به اون سلام نظامی میدم. روایت‌های مختلفی از دستگیری سپهبد رحیمی وجود داره. ابراهیم یزدی عضو شورای انقلاب ماجرا رو اینطور تعریف کرده: تیمسار رحیمی به عنوان فرمانده نظامی تهران ارشدترین افسر ارتش بود که به وسیله مردم در صبح روز 22 بهمن در خیابون شناخته و بازداشت شد. اون در حالی که با لباس مبدل در کنار خیابون سپه حمله به مردم باغ شاه رو تماشا می‌کرده، توسط یکی از افسران زیر دستش که با انقلابیون همکاری داشت و اون هم با لباس غیر نظامی در بین مردم بود، مورد شناسایی قرار میگیره و با کمک چند نفر اونو میگیرن و به مدرسه رفاه میارن. روزنامه اطلاعات در موقع دستگیری مصاحبه کوتاهی با سپهبد رحیمی انجام داد و خود رحیمی ماجرای دستگیریش رو اینطور گفته: امروز ظهر، یعنی روز 22 بهمن، در حالی که به تنهایی در میدان سپه راه میرفتم، چند نفر روی سرم ریختن و منو دستگیر کردن و به اینجا آوردن. کمی هم اذیتم کردن و کتکم زدن، ولی مهم نیست، جوان بودن. من بیگناه هستم و کاری نکردم. من همیشه خدمت خدا رو کردم و خدمتگزار مردم بودم. تو روز 22 بهمن 57 وقتی که فرماندهی عالی نظامی رسما بی‌طرفی نیروهای مسلح رو اعلام کرد، تعدادی از نظامیان رده بالا بازداشت شدن. تو اون روزا هنوز دولت موقت به ساختمان نخست وزیری در خیابون پاستور نقل مکان نکرده بود و جلسه های شورای انقلاب و دولت موقت تو مدرسه رفاه تشکیل می شد.
سپهبد رحیمی اولین کسی بود که به مدرسه رفاه وارد شد، تا اینکه کسانی مثل هویدا، نصیری و وزیران کابینه رو هم آوردن. رفیق دوست که قبل از دستگیری رحیمی هم با اون دیدار کرده بود، این بار بعد از دستگیری رحیمی گفته که غروب 22 بهمن رحیمی رو پیش من آوردن. بهش گفتم حالا نظرت چیه؟ گفت هنوز هم بر عقیده خودم هستم. جنگی بین ما و شما بود. شما بردید و ما رو هم میکشید. وقتی که اون رو برای اعدام میبردن باز هم سر موضعش بود. وقتی میخواست از پله ها بالا بره گفت دستا و چشمای منو نبندین و همونطوری هم اعدام شد. بقیه رو از زیر بغلاشون میکشیدن و میبردن. سپهبد رحیمی فرماندار نظامی تهران، ارتشبد نصیری رئیس ساواک، سرلشکر رضا ناجی فرماندار نظامی استان اصفهان و سرلشکر خسروداد فرمانده نیروی هوایی اولین کسانی بودند که توسط دادگاه انقلاب محاکمه شدند و بین این 4 نفر رحیمی نفر اول بود. جلسه محاکمه از صبح 26 بهمن 1357 تا ساعت 7 بعد از ظهر به ریاست صادق خلخالی ادامه داشت و سپهبد رحیمی به عنوان آتش افروز خیابون‌ها و میدون‌های تهران در دادگاه انقلاب روند محکومیت رو طی کرد و در نهایت به عنوان فرماندار نظامی تهران، یکی از مجرمین درجه 1 حکومت پهلوی شناخته شد و به عنوان مفسد فی‌الارض به اعدام محکوم شد و در 26 بهمن 1357 در مدرسه رفاه و بعد از پخش شدن اعترافاتش از تلویزیون تیربارون شد و در قطعه 82 بهشت زهرا به خاک سپرده شد. سپهبد رحیمی با منیژه سطوتی دختر تیمسار سطوتی ازدواج کرد و از همین طریق با جناق دکتر فاطمی هم بود. حاصل ازدواجشون هم دختری به اسم شیرین شد. نقل شده که پیوند عاشقانه منیژه سطوتی و مهدی رحیمی در روزگار جوانی و تو زمانی شکل گرفت که منیژه همراه با خواهرش پریوش به دیدار حسین فاطمی در دژبان مرکز میرفته و رحیمی هم اون موقع سروان یا صدفان بوده که منیژه رو میبینه، بهش دل میبنده و به خواستگاریش میره. نکته عجیب ازدواج 2 خواهر اینه که همسر یکی به اتهام مخالفت با شاه و دربار و با عنوان وزیر خارجه مصدق تو سال 33 اعدام میشه و 24 سال بعد همسر اون یکی خواهر به خاطر وفاداری و فرماندهی نظامی همون حکومت شاه اعدام میشه. منیژه سطوتی همسر سپهبد رحیمی بعد از انقلاب از کشور خارج شد و به لندن رفت و در نهایت در 23 مرداد سال 1400 توی همون شهر لندن از دنیا رفت. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.